اوایل رنگ پوستمو زیاد دوست نداشتم، ولی خب الان بهترین چیزیه که دارمش. واقعا دوستش دارم. فکر میکنم که خیلی خواستم و اینکه یه چیزیه که اقلیت دارنش و به این خاطر دوستش دارم. یه روز داشتم از مدرسه می اومدم، با مامانم بودم، یه پسری از ته دلش بهم گفت سیا. بعد خیلی بد گفت. مامانم یه جوری نگام کرد انگار دلش برام سوخت، ولی چون اون سفید بود حس میکردم نمیفهمه من چه حسی دارم. پسر بچه بهم گفت که برو همون، چون فکر میکرد که من کثیفم، در صورتی که اصلا این شکلی نبود و این قلب منو شکوند.